بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با حقوق زن در اسلام در خدمتان می باشم. در این نشست می خواهیم در مورد یک موضوع دیگری و یک موضوع جدیدی، مسائلی به سمع حضور شما سروران گرامی برسانم. در نشست‌های گذشته اشاره شد بر این که الله ذوالجلال به بندگانش مهربان می باشد. الله ذوالجلال رستگاری و خوشبختی دو جهان، دنیا و آخرت، برای بندگان خودش آرزو دارد. از این بابت الله ذوالجلال در طول تاریخ پیامبران زیادی برای راهنمایی و هدایت بشر ارسال فرمودند، از روی رحمت و مهربانی. هرچند که الله ذوالجلال بهشتی خلق نموده و در کنار اون جهنمی هم خلق نمودند، اما با این وصف الله ذوالجلال میخواهد که بنده‌اش از جهنم فاصله بگیرد، میخواهد که بندگانش همه اهل بهشت باشند، چرا که الله ذوالجلال به بندگانش مهربانند. از این بابت پیامبرانی فرستاده تا این که بر بشریت اتمام حجت شود، بهانه‌ای برای شخصی نماند فردای روز قیامت، چنان که از اشقیا باشد نتواند ادعا کند که ندانستم، راهنمایی نداشتم، مرشدی نبوده و الی آخره. از این بابت ده ها هزار پیامبر الله ذوالجلال برای راهنمایی این بشریت بر روی این کره خاکی فرستادند. افرادی از میان خود اقوام همان لباسی می پوشند که اونها را می پوشند، همان غذایی می خورند که مردم می خورند، همان آبی می نوشند که اونها می خورند، و حتی در مورد کار و امرار معاش و زندگی همون زندگی مردم هستند، با همان لهجه و همان زبان خاص همون مردم می باشند. از میان خود اقوام فردی برگزیده می شود تا برای اونها روشن کند که این اموری هستند، مواردی هستند که شما را به رستگاری می رساند، و این اموری و مواردی هستند چنان که مرتکب اونها شده اید شما را به هلاکت می رسانند. و اینجاست که ختم رسول با سرور بشریت صلی الله علیه و آله و سلم، سیدنا رسول الله علیه الصلاة و السلام، اینجاست که پیامبر علیه الصلاة و السلام به عنوان ختم رسول مبعوث می شوند. اتمام حجت از دیگر بر بشریت، بر اینکه دیگر تمام بشریت الزاماً شرعاً بایستی تابع سرور بشریت علیه الصلاة و السلام باشند، چرا که تمام انبیا در طول تاریخ به یک امر واحدی ندا می کنند، اینکه الله ذوالجلال را عبادت کنید و برای او شریکی قرار ندهید. این به عنوان یک قانون، به عنوان یک مبدأ، قانونی است که تمام انبیا بلا استثناء به اون دعوت میکردند. از این رو زمانی که پیامبر علیه الصلاة و السلام به رسالت مبعوث میشوند فریاد میزدند، میفرمودند که همه پیامبران
یک خط مشی دارند، همه برادر یکدیگریم. اینجاست که تمام انبیا به عدالت و به یکتاپرستی و به رعایت حقوق یکدیگر دعوت میکنند. اینجاست که سرور بشریت علیه السلام مبعوث شدند و الله ذوالجلال او را به عنوان آخرین فرستاده‌اش اصطفا و اختیار نمودند. اینجاست که پیامبر علیه السلام در جانب حقوق و در تمام زمینه‌ها کل ما یحتاج بشریت روشن نمودند. فرمایشاتی دارند، راهنمایی‌های لازمی انجام دادند و به ویژه در مورد همین مورد بحث خودمان که در مورد حقوق زنان، پیامبر علیه السلام در این مورد فرمایشات شیوایی دارند. می‌فرمایند که این زن کسی در واقع اون را تقدیر می‌کند، به او احترام می‌گذارد، حقوقش رعایت می‌کند که خودش انسان بزرگی باشد، انسان بخشنده‌ای باشد، انسان منصفی باشد، انسان مؤمنی باشد. و اینجاست که در فرمایشاتش دقیق فرمودند که هر کدام از شما به عنوان یک مرد، چه در جایگاه پدر و چه در جایگاه برادر و چه در جایگاه پسر و چه در جایگاه همسر، بایستی که به اون قشر دختر و یا زن و یا مادری که در مقابل شما، بایستی که به اونها احترام خاصی داشته باشید. و چنین جالب می‌فرمایند که احترام به مادر و بزرگداشت مادر، این خصیصه و این صفت زیبا فرزند را به بهشت میبرند. و جمله زیبا و شیوایی داریم: الجنة تحت اقدام الامهات، یعنی بهشت زیر پای مادران است. این جمله مهمی است، یعنی اینکه کسی که فرزندی که بخواهد وارد بهشت شود در خدمت مادرش باشد. الزمها فثم الجنه، این روایت صحیح است که از جانب پیامبر علیه السلام. الزمها یعنی در خدمت او باش، با او ملازمت داشته باش، در کنار او باش. فثم الجنه، در نتیجه خوبی کردن به این مادر پاداشش بهشت است. حال توجه بفرمایید که این مادر چه کسی است؟ مادر از قشر زنان می باشد و این فرزند از قشر مردان می باشد. اما به این فرزند چنین ترغیب داده می شود که اگر بخواهی وارد بهشت شوی در خدمت مادرت باش. پس این از بزرگترین و مهمترین حقوقی است که در مورد قشر زنان رعایت می شود. و همچنین در مورد یک زن و شوهر، دین مبین اسلام به یک شوهر توصیه نموده که در جانب حقوق حق این را نداری که به همسرت ظلم و ستم کنی، بلکه چنین فرمایش نبوی آمده است که اینها امانت هستند نزد شما. توجه فرمایید، این همسری که نزد توست ای شوهر، این امانتی است نزد توست، بایستی که به خوبی این امانت رعایت کنی و به خوبی در مورد این امانت مسائل را، قوانین را، حقوق را ادا کنی.
پس این دین مبین اسلام است که به این قضایا اهمیت میدهد و در جانب حقوق زن اهمیت خاصی دارد. و چقدر شیوا میفرمایند که خیرکم خیرکم لاهله، بهترین شما کسانی هستند که در حق خانواده خود خوب باشند. خیرکم خیرکم لاهله. این فرمایش نبوی این میرسد بر این که در واقع درخواستی است از قشر مردان تا اینکه زیر دستان خودشان از قشر زنان حقوق اونها را رعایت کنند، اونها را داشته باشند، به اونها ظلم نکنند. و عاشروهن بالمعروف، و به خوبی و به زیبایی با اونها معاشرت کنید، زندگی کنید. اینا همه فرمایشات سرور بشریت علیه السلام است که در واقع از قشر مردان درخواست خاصی دارد، برای اینکه در مورد قشر زنان خوبی کنید. پس این چی میرساند؟ یک امر مسلمی و روشنی که در واقع دین مبین اسلام به اون اکیداً توصیه میکند، سفارش میکند که قشر زن یک قشری است محترم در جامعه که بایستی که تحت هر شرایطی که باشد حقوق اونها را بایستی رعایت شود. و در تمام حالات این موجود مهم که قشر زن باشد، دختر باشد، خواهر باشد، زن باشد، مادر باشد، پیامبر بزرگوار اسلام علیه السلام در مورد اون اکیداً توصیه هایی فرمودند. این یعنی حقوق است و این یک امر بسیار مهمی است که دین اسلام به حقوق زنان توصیه نموده. 1400 و اندی سال قبل قوانین در قرآن کریم، قوانین در سنت نبوی آمده است که این قانون اسلام است در مورد قشر زنان و قشر مردان که بایستی حقوق یکدیگر بایستی رعایت کنند. اما اینجاست که دین مبین اسلام از روی رحمت و شفقت یک سری قوانینی قشر زنان را معاف کرده، اونها را به ادای اونها ملزم نکرده. در مقابل همین قوانینی هستند که قشر زنان به اونها، قشر مردان به این قوانین مطالبه می شوند، بر اونها واجب می باشد. پس اینجاست که الله ذوالجلال خالق این بشریت، آفریدگار جهان، به مخلوقات خودش اطلاع کافی و وافی دارند، علم غیب دارند در مورد این موجودات. به طور عموم احاطه به علم غیب دارند در مورد بندگان خودش. اون چیزی است که به صلاح بشریت است و اون چیزی است که در واقع به صلاح قشر زن و قشر مرد الله ذوالجلال به عنوان یک قانون الهی وضع نمودند. و همانطوری که در نشست‌های گذشته عنوان شد، قانون الهی قانونی است لا یتغیر، صالح است برای هر زمان و هر مکان، برخلاف قوانین وضعی، برخلاف قوانین دنیوی، برخلاف قوانین وضعی که توسط در واقع بزرگان و مسئولین و حکام وضع می شود. قانونی که الله ذوالجلال در قرآن کریم وضع نموده، این قانون قانونی است که دیگر قابل تغییر نیست. چرا قابل تغییر نمی باشد؟ برای اینکه الله ذوالجلال خالق این انسان است
و به علم غیب الله ذوالجلال این است که این انسان از همان ابتدای منعقد شدنش به عنوان یک نطفه در شکم مادرش تا بعد از تولدش و تا آخرین روز زندگیش، تمام این مراحل زندگی این فرد به علم غیب الله ذوالجلال برمیگردد. یعنی این که الله ذوالجلال به علم غیبش این را میداند، به این احاطه دارد که این انسان در طول مسیر زندگیش چه خواهد کرد، چه میکند، چه اعمالی از او سر میزند، چه مخالفت‌های مرتکب میشود. توجه بفرمایید، اینجاست که بنا به این علم غیب الله ذوالجلال نسبت به بندگان خودش الان قوانینی وضع نموده و این قوانین مناسب می باشند در تمام مراحل زندگی یک انسان. چنین نیست که الان یک قانون الهی باشد که برای 10 سالی 20 سالی کمتر بیشتر مناسب باشد بعد این قانون عوض شود. چنین نیست. به عنوان مثال یک قانون ارثی داریم. این قانون ارث الله ذوالجلال در قرآن کریم مسجل نموده است، آیاتی در مورد اون نازل فرمودند. قسمت و بهره و سهم هر فردی از میراثبران در قرآن کریم ثابت شده و در سنت پاک نبوی روشن شده. اینجاست که دیگر هیچ احدی نمیتواند انتقاد بگیرد، موضع بگیرد، چرا که این قانون قانون الهی است و الله ذوالجلال میداند که چه چیزی به نفع بندگانش می باشد و چه چیزی به ضرر و زیان اونها می باشند. از این رو هر چقدر که از این در واقع دین مبین اسلام گذشت زمان داشته باشیم، زیبایی ها، خوبی ها و حکمت هایی برملا می شود، روشن می شود. روز به روز آیات کریمه قرآن کریم، حکمت های این آیات و فلسفه های که برداشت می شود از این آیات روز به روز روشنتر می شود و باعث می شود که روزانه افراد زیادی وارد دین مبین اسلام شوند. الله ذوالجلال دعا می کنم که به همگی لطف و عنایت بفرمایند که به کتابش بازگردیم و تابع قوانین الهی باشیم و این قوانین الله ذوالجلال را با تمام جزئیاتش رعایت کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.